پروردگار بی همتا، با سلام و درود خدمت همه شنوندگان شنوندگان خوب شبکه جهانی کلمه با برنامه تارپود تا یک ساعت آینده در خدمت شما بزرگواران هستیم. به هر حال من میدونم این روزا تمام مردم ایران شاید اونقدر که اخبار مذاکرات و نتایج اون رو دنبال میکنن، اخبار جام جهانی رو دنبال نمیکنن. یعنی جام جهانی که امروز شروع شده و تقریبا شاید بیش از نیمی از مردم دنیا دنبال نتایج اون هستن، اما در ایران عزیز ما مردم دنبال این هستن که به هر حال این ماراتون 47 ساله مذاکرات بین ایالات متحده آمریکا و جمهوری اسلامی به کجا میرسه و چه تأثیری در زندگی اونها خواهد گذاشت. مردم ایران امروز در شاید بدترین شرایط دوران زندگی خودشون در تاریخ معاصر به سر میبرند. وضعیت معیشتی مردم ایران بسیار بسیار بغرنج و ناراحت کننده است، به گونه ای که ما اخباری رو میبینیم که از داخل کشور منتشر میشه که بیماری گروگان گرفته میشه در بیمارستان به دلیل عدم پرداخت هزینه بیمارستان. جنازه طفلی در سردخانه به والدینش تحویل داده نمیشه و بهشون میگن برو پول بیار تا جنازه شما رو تحویل بدیم و خیلی از این مباحث دیگر. قیمت اجناس رو دیگه شما قاعدتا اونجا زندگی میکنید و میدونید که وضعیت به چه منوالی داره پیش میره. قاعدتا حقوق بگیران دولت هرگز قادر نیستن زندگی خودشون رو به روال عادی داشته باشن و من اینجا گهگوداری بازنشسته‌های اروپایی رو میبینم تو سن بازنشستگی شروع میکنن به گشت و گذار دور دنیا، سفر میکنن این ور اون ور، تورهای مختلف گردشگری رو میرن و به هر حال دوران بازنشستگی خودشون رو با یک لذت و حلاوت خاصی طی میکنن. اما در ایران عزیز ما بازنشسته ها باید برن کار دوم و سومی رو پیدا بکنن، رانندگی بکنن، راننده تاکسی بشن یا یه جای مشغول به کار بشن تا اموراتشون بگذره و این شده وضعیت حال کشور عزیز ما. در رابطه با مذاکرات هم دارید میشنویم. به هر حال چیزی که شاید اگر 10 سال پیش 20 سال پیش انجام میگرفت که امروز آقایون به این نتیجه رسیدن، شاید به مراتب نتایج بهتری حاصل میشد. اما همین الان هم که داریم میبینیم این مذاکرات چی هست و چه چیزی قراره به مردم ایران برسه، چه چیزی قراره به جمهوری اسلامی برسه و این نوع مذاکرات چی هست که دونالد ترامپ به هر لحظه توییت میزنه. خب قاعدتا هم شما میدونید که خلق و خویشون چجوری هست و صبح یک جور توییت میزنه، شب جور دیگری و هرگز هم نمیتونیم بفهمیم که ایشون بابت چه چیزی و دنبال چه اهدافی هست و چه چیزهایی رو دنبال میکنه. قاعدتا اون چه که داریم میبینیم اینه که یک عده در کشور عزیزمون ایران حاکم هستن که شکمشون سیره و به هر حال دستشون به سر سفره انقلاب هست و هر آنچه که میخواند و هر آنچه که دلشون میخواد بهشون میرسه و زیادم توجهی به زندگی مردم ندارن. گاهن با مذاکرات مخالفت میکنن، گاهن میگن این مذاکرات عین نمیدونم سرسپردگیه و خیلی از این مواضع دیگر. قاعدتا صحبت‌های نبویان رو امروز شنیدید که اومد گفتن که این مذاکرات به نوعی ما رو داره تبدیل به مستعمره ایالات متحده آمریکا میکنه. کسی هم نیست که ازشون بپرسه که آیا یک شب شما بدون شام خوابیدی؟ بچه‌هات کجا زندگی میکنن؟ وضعیت تو با بقیه مردم ایران چقدر تفاوت داره؟ موضوع مردم ایران الان در این شرایط سخت چگونه است و موضوع خودت چگونه است؟ شما شکمتون سیره و به هر حال هیچ پروایی هم ندارید که چه اتفاقی قراره بیفته و چه اتفاقاتی در پیش روی مردم ایران است. خب قاعدتا اون چی که شاید خوشبینانه ترین افراد در رابطه با این مذاکرات میتونن حدس بزنن اینه که یک مبالغی از
دارایی‌های مسدود شده ایران آزاد میشه، اما این دارایی‌های مسدود شده ایران به کجا خواهد رفت؟ آیا صرف اون چیزی خواهد شد که در تأمین و آینده فرزندان ایران نقش آفرینی بکنه، یا جای دیگری و اهداف دیگری این پول قاعدتاً بایستی صرف بشه و اولویت اون چیزی نباشه که مردم ایران تصور میکنن؟ از کوتاه مدت و میان مدت و دراز مدت چه تأثیراتی اگر توافقی صورت بگیره این توافق میتونه در معیشت و اقتصاد مردم ایران داشته باشه و نقش سایر کشورها. حالا به هر حال ما اسرائیل رو این وسط داریم. اسرائیل خب قاعدتاً یک برنامه دیگری دارد، یک اهداف دیگری رو داره و شاید اهداف و سیاست‌های کلیش با اهداف و سیاست‌های کلی ایالات متحده آمریکا در رابطه با ایران بسیار بسیار متفاوت‌تر باشه. نقش اسرائیل این وسط چی میتونه باشه؟ آیا جمهوری اسلامی میتونه با اسرائیل ترک مخاصمه بکنه؟ آیا این مذاکراتی که حالا میگن امروز قرار بود اون رو به امضا برسونن سرانجامی دارد و این مفاد این مذاکرات چی است و چه چیزی رو ایالات متحده آمریکا به دست خواهد آورد و چه چیزی رو جمهوری اسلامی به دست خواهد آورد؟ در این وسط چه کسانی برنده هستند و چه کسانی بازنده هستند و چه کسانی میتونن ادعای پیروزی بکنن؟ خب در همین رابطه میخوایم بیشتر صحبت بکنیم. من قبل از هر چیزی یه موضوعی رو که یادم رفت، بلوچستان در این هفته که ما درش قرار داریم 2 تن از عزیزان خودش رو از دست داد و به هر حال من اینجا جا داره که تسلیت بگم به طایفه بزرگ کهرازایی در گذشته. امان الله کهرازایی رو که یکی از معتمدین و ریش سفیدان منطقه بود و به هر حال این عزیز به نوعی یک جوری که ما ازش شناخت داشتیم یک فرد خیر، فردی بود که دلسوز و مهربان و بسیار مردمی بود. پدر بزرگوارشون هم به همین صورت و خب قاعدتاً فقدان اینها در جامعه بلوچستان میتونه ضایعه بزرگی باشه و من همینجا به طایفه بزرگ کهرازایی و به خانواده این عزیز تسلیت عرض میکنم. همچنین شخص دیگری رو ما از دست دادیم، آقای اسماعیل ریگی که ایشون هم از افراد برجسته و خوب و خوشنامی بودند که به هر حال سالهای سال در حوزه مسجد مکی خدمت داوطلبانه انجام میداد و تحت عنوان به هر حال انتظامات اونجا مشغول به کار بود و خاطرات بسیار شیرین رو برای مردم و کسانی که به هر حال اهل نماز و دیانت هستن ایشون به یادگار گذاشت و از همینجا از خداوند بزرگ برای این 2 عزیز بهترین درجات رو خواهان هستیم. خب این رو هم گفتیم و عنوان بکنم که شما میتونید از طریق پیام رسان واتساپ با برنامه ما در ارتباط باشید و پیام‌های مکتوب خودتون رو برای ما ارسال بکنید. اگر سوالی، دیدگاهی دارید، قاعدتاً سوالات و دیدگاه شما رو ما در این برنامه مطرح خواهیم کرد. از هرچی بگذاریم سخن دوست خوشتر است. در خدمت دوست عزیزمون جناب آقای جهانگیر لقایی، تحلیلگر مسائل سیاسی و اقتصاددان هستیم و در همین رابطه و در رابطه با موضوعات مذاکرات و اون چی که داره اتفاق میفته برنامه رو پیش میبریم. جناب لقایی، قاعدتاً شما هم دنبال میکنید، حالا در کنار مسابقات جام جهانی فکر میکنم کنجکاوانه دنبال این هستید که مذاکرات به کجا خواهد رسید، روند کلی مذاکرات و آنچه که تا این لحظه از مفاد این مذاکرات منتشر شده از دیدگاه شما رو میشنویم و به هر حال وارد مسائل جزئی تر میشیم. ابتدا همون کلیات این مذاکرات رو بشنویم و بعد وارد جزئیات بیشتری خواهیم شد. درود بر شما و تشکر از دعوتتون و همینطور درود به هموطنان عزیزم. البته مفاده که به طور به اصطلاح دقیق منتشر نشده، اون چیزی که خب خاص به اصطلاح امریکا و اسرائیل هست در واقع فقط خاص این 2 تا نیست، ظاهر قضیه خاص این 2 تا است، ولی الان
میشه گفت خاص تمام کشورهای منطقه هست، یعنی به خصوص کشورهای جنوبی خلیج فارس که خب عربستان، امارات، بحرین، کویت و قطر، عراق، چه میدونم لبنان، همه اینا خواسته هایی دارن که تقریبا با خواسته هایی که الان امریکایی ها و اسرائیلی ها، به خصوص با اسرائیلی ها نزدیکتره، برای که جمهوری اسلامی کاری رو کرد گویی که اینا میشناختن که این چه نوع رژیمی هست، ولی این که دست به حمله مستقیم زد و به این کشورها موشک زد و محلهای به اصطلاح بخشی از زیر ساختاشون رو زد، نمیدونم مراکز سوخت و برق و هتل و همه اینا رو مورد تهاجم قرار داد. بنابراین خب این با اینکه اینا شناخت داشتن، ولی این کاری که جمهوری اسلامی کرد در این در واقع جنگ اخیر برای اینا بیشتر روشن شد که این رژیم کلاً و ماهیتاً به هیچ وجه نه تنها قابل اعتماد نیست، بلکه اگر تداوم پیدا بکنه منطقه رو حالا به ناآرامی که هیچ، و اصلا اگر دستش برسد به آتش میکشه. حالا اما خب مشخصه اون چیزی که در واقع امریکا و اسرائیل و در واقع میشه گفت جامعه جهانی این رو میخواد، تنها این دو کشور نیستن و بقیه جامعه جهانی هم این خواسته ها رو دارن که آقا رژیمی مثل جمهوری اسلامی نمیبایست به اصطلاح هسته‌ای به اصطلاح دست پیدا کنه. و بعد مسئله این که مرتبا نیروهای اصطلاحاً نیابتی ولی در عمل یه مش ارتش تروریستی و ارتشی که در دل ارتش کشورهای دیگه به وجود میاره. شما نگاه کنید الان حزب الله قدرت نظامیش بیشتر از ارتش خود به اصطلاح رسمی لبنانه، و یا در کشورهای دیگه مثلا در عراق چند گروه مسلح درست کرده و نمیذاره واقعا این کشور روح آرامش به خودش ببینه. و چه میدونم در یمن، در سوریه قبلا بود. اینه که این مجموعه این مسائل باعث شده که جامعه جهانی و شما علاوه بر این عملیات به اصطلاح تروریستی و تخریبگرانه‌ای که در سایر کشورهای جهان انجام میده، الان بسیاری از کشورها به خصوص کشورهای اروپایی، همین هفته پیش بود 21 کشور از جمهوری اسلامی رو محکوم کردن به دلیل اینکه در درون این کشورها داره عملیات خرابکارانه انجام میده بر علیه اپوزیسیون به اصطلاح خودش که در درون کشورهای اروپایی هستن، دست به عملیات ترور میزنه، جاسوسی میزنه و مراکز یهودی رو و علاوه بر این عملیات تخریبی انجام میده در همه این کشورها. ببینید بنابراین این مسئله خاص جهانیه، منتها امریکایی ها و اسرائیلی ها با حالت نظامی یا با شکل نظامی هم وارد عمل شدن، چون این رژیم هیچ زبانی جز زبان زور رو قادر به فهم و درکش نیست. رژیمی مربوط به عصر حجر، رژیمی قوانینش قوانین قرون وسطاییه و در نتیجه اصلا با مدنیت و جامعه مدنی نه میشناسد و نه میفهمد که جامعه مدنی و مدنیت یعنی چی. خب با چنین رژیمی راهی جزی نیست. اما اونچه که الان به اصطلاح داره بسته میشه، ظاهر قضیه اینه باید بسته بشه و ما امیدوار هستیم که خود رژیم که خب یه جوری دیگه خواهد گفت، ولی لااقل امریکایی ها که دارن طرف مستقیم این به اصطلاح قرارداد موقت یا آتش بس موقت هستن برای 2 ماه یا 60 روز که بعد تکلیف روشن بشود، مفاد کاملش رو به اصطلاح بگن. خود جمهوری اسلامی که نخواهد گفت اینه که، ولی یه چیز روشنه دیگه، این رژیم به اصطلاح هسته‌ای نباید دست پیدا کنه و
شروطش هم اینه که غنیسازی اورانیوم کلا در ایران جمهوری اسلامی ممنوع خواهد بود و ظاهرا با امریکایی‌ها با 20 سال موافقت کردن تا 20 سال نباشد که به طور قطع تا 20 سال آینده این رژیم نخواهد بود و نخواهد ماند و بعد هم دست از حمایت از اصطلاحاً نیروهای حمایتی برداره و به اینا پول نده و مسئله موشک‌ها هم هست که بردش باید محدود بشه، ولی روی این مسائل معمولاً باید به توافق برسن و اینی هم که هی میگن آقا به اینا پول دادن، اینا اصلا حداقل از نظر من چنین چیزی تا به قول خودشون راستی آزمایی نشود میشه گفت غیر ممکنه. اما حالا بحثم راجع به این خواهیم کرد که اگر پول هم بدهند و اگر قرارداد فرض کنیم دائمی صلح هم بسته شود، آیا چیزی عاید مردم ایران خواهد شد؟ چون اصل مسئله و اصل قضیه مردم ایران هستند، به اونها خواهد رسید یا نه؟ بسیار حتما بهش اشاره خواهیم کرد. منتها جناب لقایی ببینید مهلت 60 روزه، یعنی شما همین الان هم یه آتش بسی بین جمهوری اسلامی و ایالات متحده آمریکا برقرار هست و به هر حال اینا یه آتش بسی که برای 2 هفته بود الان هم دیگه چند ماه داره ازش میگذره و این آتش بسه حالا گهگداری یه به قول معروف نیشهایی به هم دیگه میزدن و تموم میشد و میرفت. منتها الان صحبت از این هست که 60 روز اینها به یک توافقی میرسن که طی این 60 روز بیان موارد اختلافی خودشون رو مورد باز مذاکره قرار بدن، یعنی یه توافقی برای مذاکره. یعنی خیلی جالبه تا این لحظه، حالا من نمیدونم چیزی عاید اینها میشه یا نمیشه، این بماند. منتها تو این 60 روز اون چه که ایالات متحده آمریکا میگه، خب جمهوری اسلامی میگه من از همون اولم دنبال بمب هسته‌ای نبودم، ایالات متحده آمریکا میگه که ما به هر حال نمیذاریم اینا صاحب بمب هسته‌ای بشن، خواهان خروج اورانیوم 420 کیلو از درون به هر حال اون سایت های هسته‌ای که بمباران شده هستند و بحث نیابتی‌ها و اینها هم که الان صحبت موشک و نیابتی‌ها مثل اوایلی که ترامپ قبل از همون جنگ اول که با ایران داشت یه جوری دیگه اون رو مطرح نمی‌کنه. الان با همه این تفاصیل ببینید نکته اینجاست، جمهوری اسلامی مردم ایران رو به دره فرو برده. دیگه شما میدونید که مردم ایران الان در چه وضعیتی زندگی میکنن، شرایط به چگونه است. حالا کسانی هم که امروز میان دم از این میزنن که آقا ما مذاکره نخواهیم کرد، شلوغ میکنن، اینها باور کنید یه عده‌ای بر اثر ناگاهی است، یک عده‌ای هم بر اثر شکم سیریه. یعنی همون چیزی که من بارها این رو گفتم که جنگ برای برخی از این سران جمهوری اسلامی قبلا نعمت بوده، الان که نیست، ولی الان چون خودشون رو این جنگ داره نشونه میگیره. اما برای برخی دیگر هنوزم که هنوز نعمت هست و از قبل اون دارن نون در میارن. و در خارج از کشور هم جمهوری اسلامی برای برخی ها نعمتیه، یعنی وجود جمهوری اسلامی، یعنی خیلی از کسانی هم که خارج از کشور هستن، البته میگیم خیلی ها، یعنی یه تعدادی از خداشون هست که جمهوری اسلامی بمونه. جمهوری اسلامی تا باشه اونها میتونن مخالفت بکنن و از قبل این مخالفت خودشون باز هم برای خودشون نان و نوایی به دست بیارن. حالا کاری وارد این موضوع دیگه نمیخوایم بشیم. منتها تو این شرایطی که جمهوری اسلامی مردم ایران رو قرار داد، جناب لقایی، با این سختی، با این مشقت، با این بددریایی که به وجود آورده، آیا شروط ترامپ رو اینها در این 60 روز خواهند پذیرفت؟ و اگر نپذیرن، یعنی بیان هسته‌ای خودشون رو بدن، به قول معروف میگن 20 سال یا 15 سال هر چقدر هست، تا 20 سال هم غنیسازی نکنن، دست از حمایتی‌های خودشون یا گروه‌های نیابتی خودشون بردارن و خیلی از چیزهای دیگری که در این مذاکرات قاعدتاً بهش خواهم پرداخت. آیا جمهوری اسلامی حاضر به پذیرش این
مفاد خواهد بود. اگر شد باز چه اتفاقی برای حامیان جمهوری اسلامی خواهد افتاد؟ به نظر من جمهوری اسلامی این مفاد، یعنی همین مفادی که آقا دست از دیابتی ها بردارد و به اصطلاح غنیسازی رو نکنه. حالا غنیسازی رو ممکنه قبول بکنه، ولی برداشتن دست از نیابتی ها و یا مسئله موشکی تن به چنین چیزی نخواهد داد. علت چمینه موجودیت خودش رو جمهوری اسلامی در ناآرامی، تنش و به هم ریختن اوضاع خاورمیانه حداقلش داره میبینه. اگر چنین چیزی نباشه اصلا مفهوم پیدا نمیکنه، مفهوم وجودی جمهوری اسلامی پیدا نمیکنه. اما ببینید جمهوری اسلامی در شرایط فعلی، اولا که از اون اولی که آمد اینها بر طبل جنگ و کوبیدن. حالا جنگی که با ملت ایران شروع کردن اون یه طرف، ولی از نظر خارجی دارم میگم، جنگ با کشورهای خارجی میشه گفت همیشه تقریبا وجود داشته. حالا غیر از اون جنگ 8 ساله ایران عراق که عامل اصلیش جمهوری اسلامی بود که باعث شد چنین جنگی رخ بده و بعد هم بعد از فتح خرمشهر حتی حاضر شدن عراقی‌ها 100 میلیارد دلار در سال 1361 به ایران پرداخت کنن و اینها قبول نکردن و 100 میلیارد دلار آن زمان، یعنی 43-4 سال پیش، خب هممون میدونیم چقدر ارزشش نسبت به الان بالاتر بود. برای اینکه اینا جنگ رو نعمت میدونستن. الان این جنگ نعمت بیشتری است برای اینا، نه اینکه فقط از نظر سود اقتصادی. شما شرایط داخلی ایران رو ببینید به چه شکلیه. قبل از اینکه اصلا مسئله جنگ شروع بشه، بنا به اعلام رسمی خودشون، گزارشات رسمی خودشون، تورم بالای 62% بود. البته بخش کالاهای اساسی یعنی کالاهای خوراکی و انرژی بسیار بسیار بیشتر بود همون موقعشم، یعنی بالای حدود 100% بود یا 95-6% بود. الان در طی همین چند ماهه که جنگ شروع شده و از قبل از اون در واقع مثلا از دیما میشه گفت، ببینید 60% حقوق بگیران کشور ما رفتن در طی این 3 ماهه زیر خط فقر. 60% حقوق بگیرانی که زیر خط فقر نبودند الان رفتن زیر خط فقر. برای اینکه نرخ تورم، چون کالاهای اساسی مهم هست، برای اینکه شما تو سبد تورمیتون به اصطلاح تو اون سبد کالایی که نرخ تورم رو محاسبه میکنن، مسافرت سالانه شما هم هست. این در همه کشورهای جهانه. مثلا در ماه 2 بار رستوران رفتن توی اون سبد کالایی هست. این چیزایی هست که اصلا در ایران اصلا مردم دیگه فکرشو نمی کنن، نه الان سالهاست فکرشو نمی کنن. اون چیزی که برای مردم مهمه مواد خوراکی، همه مواد خوراکی، بهداشت و درمان، دارو، بیمارستان و انرژی و مسئله کرایه خانه هست. اینها همه چیزهایی است که برخیش حتی 300% افزایش پیدا کرده، برخیش 200% و بسیاری بالای 100%. یعنی الان نرخ تورم مواد خوراکی و انرژی و دارویی و بهداشت و درمان بالای 150% افزایش به اصطلاح قیمت داشته در طی 1 سال گذشته. خب وقتی که شما یه همچین نرخ تورمی رو دارید ولی حد اکثر به حقوق شما 30% یا 40% که 40% هم اضافه نکردن، مثلا 30% اضافه میکنن، یعنی باز 2 مرتبه شما 110% زندگیتون نسبت به سال قبل کاهش پیدا کرده. خب این باعث شده که شما ببینید کسایی که کار میکنن، حالا شما به کشورهای اروپایی اشاره کردید، ولی بسیاری از کشورهای در حال توسعه، شما وقتی کسی کار میکنه
لااقل دیگه زیر خط فقر نیست، حداقل بالای خط فقره. در کشور ما 60% کسانی که الان دارن کار میکنن در طی این 3 ماه گذشته رفتن زیر خط فقر. حالا یه فاجعه دیگه هم در کشور ما واقعا اتفاق افتاده و اون این که اصلا در دنیا واقعا بی سابقه است. ببینید بنا به گزارش مرکز پژوهش‌های مجلس خودشان که قبل از این که این جنگ به اصطلاح شروع بشه، اون موقع 15% کودکان ایرانی کودکان کار هستند و همه ما میدونیم این آمار رو اینها باز کم میگن. یعنی حداقل 20% کودکان ایرانی حداقل کودکان کار هستن. حالا ببینید وضعیت دنیا در چه شرایطی قرار گرفته. جهان وقتی که وارد قرن 20 شد 7 میلیارد جمعیت داشت، یعنی در سال 2000. الان جمعیت جهان کمی بالای 8 میلیارد نفر هست، یعنی 1 میلیارد به جمعیت جهان طی این 25 ساله، 1 میلیارد و 100 میلیون به جمعیت جهان افزایش پیدا کرده. حالا در سال 2000 که جمعیت جهان 7 میلیارد بود، تعداد کودکان کار 246 میلیون نفر بود در جهان بنابر آمارهای رسمی، ولی به طور قطع تعداد بیشتر بود، چون ما میدونیم در بسیار از کشورهای به اصطلاح افریقایی، آسیایی، امریکای جنوبی بسیاری از این کودکان توی آمارها عملا نمیتونن بیان. حالا الان آخرین آماری که به اصطلاح سازمان ملل داده، با اینکه جمعیت جهان 1 میلیارد اضافه شده، یعنی رسیده به 8 میلیارد، ولی کودکان کار شدن 138 میلیون نفر، یعنی 108 میلیون از کودکان کار کمتر شده. در ایران این رقم حداقل 8 تا 10% افزایش پیدا کرده، یعنی میشه گفت اولی یا بالاترین رده رقمی هست در جهان از کشوری که در طی این 26 سال کودکان کارش بسیار بسیار افزایش پیدا کرده. ما با یک همچین رژیم به اصطلاح جانی و جنایتکاری سر کار داریم. خب اون که وضعیت به اصطلاح مردم، این که وضعیت کودکان اون مملکت و وضعیت بهداشت و درمان، شما اصلا قابل تصور نیست در فاصله 1 ماه 24% غیبت دارو و هزینه درمان در بیمارستان ها. الان شما 1-2 تا مثال بیمارستانیش رو زدید در ابتدای برنامه، ولی 24% در فاصله 1 ماه افزایش پیدا کرده. این آمارهای رسمی خودشونه. اصلا خب معلومه این رژیم با مدیریتی که داشته جامعه ما رو به اینجا رسونده. اینها الان حاضر نیستن این وضعیت جنگ تمام بشود. اگر این به اصطلاح درگیری تمام بشه، یعنی اینا خواهان این هستن که جنگ به شکل اون 40 روزه نباشد، ولی ماهی 1-2 بار مثلا اینا یه حمله‌ای بکنن، فرض کنیم امریکایی‌ها یا اسرائیلی‌ها هم بیان مثلا 1 روز چند جا رو بزنن و برن، یعنی یه حالت جنگی نگه دارن. چون الان عوارضی که این جنگ 40 روزه و قبلش هم اون مسئله دیماه که پیش آمد و اون کشتار عظیمی رو کردن که ما بین مردم و این حاکمیت قبلا رودخانه‌ای از خون وجود داشت و این رودخانه خون تبدیل شد به دریایی از خون. معلومه که شرایط جامعه و مملکت به چه وضعیتی قرار گرفته. اینها اگر مخاصمه تمام بشود، مسئله اقتصاد تازه سر باز میکنه. یعنی اون موقع مردم حالا به این خواهیم پرداخته. بله
بسیار عالی. جناب لقایی، ببینید شما اشاره کردید به وضعیت معیشتی و واقعا جا داره من اینجا این موضوع رو دوباره عنوان کنم. در خبرگزاری هالوش، سازمان حقوق بشری هالوش، تصاویر بسیار تکان دهنده‌ای منتشر شده بود از یک جنازه بچه 10 ساله‌ای که حدود 7 روز این جنازه گروگان بیمارستان بوده. به سبب، حالا دلیل این که این بچه به بیمارستان بردنش چیه؟ خیلی جالبه. درگیری مسلحانه اونجا در محل اتفاق میفته و این بچه 9 ساله 10 ساله تیر میخوره و اونجا زخمی میشه و اینو میبرن بیمارستان. توی بیمارستان فوت میکنه زیر عمل جراحی که کلیهش رو میخواستن تخلیه کنن. و خیلی جالبه این رو موقعی که خانوادهش میان جنازه رو بگیرن، جنازه رو تحویل نمیدن، میگن هزینه‌های بیمارستان و دکترها رو باید بدید. 400 میلیون تومان تقاضا میکنن، اینها پول نداشتن. یک هفته میرن میدون از این ور از اون ور، 4 نفر رو پیدا بکن. نهایتش بیمارستان 20 میلیون تخفیف میده، بقیه پول رو مردم محلی با همه اون بدبختی و مشقتشون جور میکنن و این جنازه رو میبرن تحویل میگیرن. ببینید بچه‌ای که در درگیری به وجود اومده که درگیریش منشأ اصلیش خودشون بودن و اصلا با هیچ چیز دیگه نمیتونیم این رو بیایم بیان بکنیم که چه درد بزرگی الان جامعه ما رو فرا گرفته. اخلاق رفته، معنویات رفته، همه چیز از بین رفته و هیچ چیزی سر جای خودش نیست. حالا امروز جناب لقایی توافق گیریم که شد، صلح هم گیریم که شد که خب با همه این تفاسیر، یا جمهوری اسلامی سر ترامپ کلاه میذاره یا ترامپ سر اینا کلاه میذاره. کاری هم به کلاه گذاشتن این دو فرقه نداریم، فرقه ترامپیست و فرقه جمهوری اسلامی. کاری هم نداریم چه کسی موفق بشه سر اون یکی دیگه کلاه بذاره. اما چی این وسط عاید مردم ایران خواهد شد؟ واقعا این سوالیه که مردم ایران قاعدتا میپرسن. آیا وضعیت بهتر میشه؟ آیا با آزاد شدن دارایی ایران به هر حال اقتصاد ایران سر و سامان خواهد گرفت؟ آیا این پول صرف اون جایی میشه که مثلا مربوط به همین کودکان کار، مربوط به آموزش، مربوط به چیزهایی است که آینده کشور رو میتونه تضمین بکنه، یا نه این پول وقتی وارد بشه خب قاعدتا نمیتونه دردی از دردهای بیشمار مردم رو درمان بکنه؟ در خدمت شماییم. من اول در همون ابتدا بگم نه، اگر هم تمام این چیزهایی که شما گفتید بشود و به اصطلاح دارایی هایی که مربوط به ایران هست اینها به جمهوری اسلامی، حالا میگم 24 میلیارد دلار و یا هر چقدر هست بدهند، آیا دردی رو از مردم دوا خواهد کرد؟ نه. علتش هم این است اون چی که ایران رو به این روز رسانده است و مردم رو در این شرایط قرار داده نه امریکا بوده، نه اسرائیل بوده و نه هیچ کشور دیگری. فقط جمهوری اسلامی بوده که ایران رو به اینجا رسونده. مگر در گذشته قبلش مثلا جنگ بود یا ابتدا مثلا مگر تحریم ها بود؟ و تازه خود تحریم ها هم که به وجود آمد عاملش خود جمهوری اسلامی بود که این تحریم ها رو به وجود آورد. در گذشته هم که اینها نبوده، یعنی در دوره هایی هم که مثلا تحریم بسیار کم بوده، اینا نفتشون رو میتونستن بفروشن، مگر وضعیت مردم هر سال بدتر نمی شده؟ مگر هر سال پول ملی ما ارزشش پایین‌تر نمی اومده؟ یا اصطلاحاً نرخ دلار میگفتم بالا رفت، بالا نمی رفته؟ بنابراین مسئله بر سر این نیست که اینها وارد صلح بشن، مسئله بر سر این هست که یک حاکمیتی بر ایران مسلط شده و داره جامعه رو اداره میکنه که اصولاً مربوط به قرن 21 و قرن 20 نبوده و این حکومت آمده. این مربوط به اصل بربریت، یعنی شما تمام قوانینشون یا تمام مثلا فرض کنید دستوراتی که دارن میدن، آخه مگر ممکنه یه آدمی یه گوسفندی رو دزدیده شما برید دستشو قطع کنید
و بعد طرف میلیاردها دلار از پول اون مملکت رو برداشته برده خورده. حالا اونایی که دست دوم و سومش بودن که به اسم اونا در رفته، اونا گذاشتن رفتن در کشورهای چه میدونم کانادا یا اروپا یا در امریکا، و اون اصلی ها که از مجتبی خامنه‌ای و چه میدونم و بقیه اعوان انصارشون و فرزندان رفسنجانی و بقیه فرقی نمیکنه، همشون اینها بودن، همچنان سر کار و همچنان دارن همون کار رو میکنن. بنابراین ممکنه یه مقدار آرامش در جامعه ظاهری البته به وجود بیاد، ولی چون اینها همون رویه قبل رو ادامه خواهند داد، جنگ رو بذارید کنار، بگوییم جنگ وجود ندارد، اصلا اینها دیگه نیروی نیابتی هم کمک نخواهند کرد، که این اصلا به نظر من غیر ممکنه، چون جمهوری اسلامی ماهیتش ماهیت تروریستیه، بنابراین نمیتواند، و ماهیت مافیاییه. بنابراین اگر همه اینا هم نشود، شما اصل قضیه مدیریت جامعه است که چگونه برنامه ریزی بکنید، و وقتی که در یک حاکمیتی که تمام وجودش و سرتاپاش رو اختلاس و فساد و دزدی و غارت و چپاول گرفته، مگر می شود اینها یه دفعه عوض بشه؟ در صورتی تمام اینها عوض خواهد شد که ریشه این ساختار کنده بشه، یعنی جمهوری اسلامی برود، و این کار باید به دست مردم ایران صورت بگیره. این رو الان هم مردم ایران به خوبی به خصوص بعد از این دو حمله متوجه شدن. اینها هستن که در ایران هستن، باید اینها رو به زیر بکشد. درسته این رژیم رو باید کمک خارجی وجود داشته باشه، البته هیچ رژیمی، برای من یه نمونه کسی نمیتونه بیاره، هیچ رژیمی که ساختاری عوض شده بدون کمک خارجی امکان پذیر نبوده. تمام تاریخ قرن 20 رو نگاه بکنیم، تمام جاهایی که تعویض شده کمک خارجی وجود داشته، اما اصل قضیه خود مردم اون کشور بودن، و این بار هم مردم کشور ما این رژیم رو به زیر خواهند کشید. در نتیجه به نظر من آقای سوری و هموطنان عزیز، اگر تمام بشود، که البته خوب اگه تمام بشود بهتر است، تازه مردم خواستاشون شروع خواهد شد، و مطمئن باشن این رژیم هیچ خواسته اینها رو نمیتواند برآورده کند، و شرایط بدتر از همینی که الان هست همچنان خواهد شد و بدتر پیش خواهد رفت. این نظر منه، و واقعیت‌های جمهوری اسلامی در طی این تقریبا نزدیک به 48 سال این رو نشوندن. بله، حالا به یه نکته خیلی ریز و ظریف اشاره کردید که اگر همه اینها کنار بره، تازه خواسته ها و مطالبات مردم سر باز خواهد کرد، و اون چیزی که مردم سالهای سال دنبالش هستن اون رو دنبال میکنن. شاید یه نکته‌ای که من بارها شنیدم که خب میگن جنگ نعمته، یکی از اون نعمت‌هایی که اینها از جنگ برمیشمارند اینه که باعث میشه که انسجام ملی در بین آحاد مردم به وجود بیاد. وقتی یک به هر حال قدرت بیگانه‌ای به یک کشور حمله میکنه، یک به هر حال ارق ملی وجود میاد و یک نگاه ملی وجود میاد که قاعدتاً کسی بر نمیتابه که قدرت خارجی بیاد به کشورش حمله کنه، بمب بزنه، موشک بزنه. حالا بر طریق تفسیرهای متفاوتی وجود داره در رابطه. اما به نظر شما آیا جمهوری اسلامی تعمداً نمیخواد به خاطر اینکه این مطالبات و خواسته های مردم در کف جامعه عنوان نشه، دائما این بحران ها رو خلق بکنه و دائما مردم رو در بحران های جدیدتری فرو ببره؟ آیا یکی از اهداف این رژیم این میتونه باشه؟ دقیقاً به نظر من یکی از اهداف رژیم همین هست. نه تنها الان، در گذشته هم همین بوده. یعنی من در بخش قبلی صحبتم کوتاه اشاره کردم که این رژیم اگر هم جنگ تمام بشود دوست داره این حالت
در واقع نه جنگ و نه صلح همچنان ادامه پیدا کنه، چون به این بهانه میتواند سرکوب بکنه و اتوماتیک و خود به خود جامعه‌ای که احساس کنه در حال جنگ، اعتراضاتش کمتر خواهد، چون کشور رو در یک وضعیت به اصطلاح جنگی میبینه. بنابراین در همه جای دنیا همین بوده. البته اگر زیاد طولانی بشه مردم دوام نخواهند آورد، ولی همینی که شما الان گفتید دقیقاً یکی از دلایلش همینه که جمهوری اسلامی میداند اگر مسئله به اصطلاح حالا صلح که من هیچ وقت نمیبینم تا مادامی که جمهوری اسلامی باشد صلحی به وجود بیاد، چون لااقل همیشه با مردم ایران در حال جنگه. بنابراین اگر یک حالت آتش بسی به وجود بیاد، جمهوری اسلامی خواهان این نیست، چون میدونه خواسته های مردم شروع خواهد شد و جمهوری اسلامی مردم ایران و خواسته های مردم ایران و اعتراضات مردم ایران براش بسیار بسیار خطرناکتر از حمله امریکا و اسرائیل هست، چون اینجا دیگه در واقع داخل هست و با یک ملت در به اصطلاح در تقابله. اینی که مسئله داخلی دقیقاً وحشت داره و تلاش میکنه و سعی میکنه تا اونجایی که ممکنه همیشه این حالت جنگی رو، حالا نه اینکه جنگ تمام عیار باشه، ولی حالت جنگی رو نگه داره و بتواند به این بهانه هم مردم رو یه مقدار به اصطلاح ساکت بکنه، هم از نظر روانی خود مردم در شرایط جنگی اعتراضاتشون کمتر خواهد بود. و این صحبت شما کاملا من قبول دارم و درست. بسیار عالی. به هر حال اگر موافق باشید جناب لقایی عزیزی که 2 پیام از بینندگان عزیز رو اینجا بخونیم ببینیم چی نوشتن. دوستی پیام داده که لطفا پیام من رو بخونید. سلام بر مجریان شبکه جهانی. کلمه از اعترافات اجباری، محرومیت از وکیل و اجرای احکام ناعادلانه تا رنج و زجر خانواده ها. بیش از 1 سال است که 2 عزیز و برادر به نام سعید رئیسی فرزند غلام حیدر و محسن رئیسی فرزند عثمان، اهل شهرستان مهرستان و ساکن آشار و ایرفشان، به دلیل فعالیت مجازی در حوزه زبان بلوچی در بازداشت به سر میبرند. در 6 ماه نخست حتی از حق ملاقات نیز محروم بودند. پس از آن نیز به خانواده ها گفتند که اتهام سعید رئیسی سنگین نیست و به زودی با قید وثیقه آزاد خواهد شد. اما متاسفانه نه تنها آزاد نشدند، بلکه پس از گذشت بیش از 1 سال بدون حضور وکیل منتخب خود محاکمه شدند و ما صبر کردیم و چیزی نگفتیم، بلکه امروز و فردا آزاد شوند. این در حالی است که خانواده های آنها 2 وکیل گرفتند و هزینه‌های سنگینی پرداخت کرده بودند، اما وکلای انتخابی آنها مورد پذیرش قرار نگرفتند. پیام ما به قاضی پرونده این است: از خدا بترسید و ظلم نکنید، زیرا خداوند بر هر ظالمی بزرگتر را مسلط می کند. برای یک پیام در فضای مجازی 1 سال زندان و رنج کشیدن خانواده ها بیش از اندازه کافی است. خواسته ما اجرای عدالت، رعایت حقوق قانونی متهمان و پایان دادن به این بی‌عدالتی است. جوانان مطالبه‌گر بخش آشار. ببینید شما گفتید به این قاضی از خدا نترسین. اینا خدا رو اصلا نمیشناسن که از خدا بترسن. این رو واقعا از ته دل بگم. اینا اعتقادی ندارن به این موضوعات و واقعا ندارن، چون اگر می‌داشتن حداقل یه خورده شرف و عزت تو وجودشون بود. دوستی پیام داده: سلام استاد سوری و مهمان برنامه شما جناب آقای لقایی. سوال من از ایشون اینه: ترامپ آیا توی نقشه نیست که سر آخوند و رژیم خامنه‌ای کلاه بذاره، کم کلاه بگذارن
کم کم همه چیز رو به نفع خودش به پایان ببره و وگرنه با این توافق که سر خودش رو اسرائیل کلاه گذاشته، مردم منطقه هم آرامش نخواهند دید و سر مردم ایران هم بی کلاه خواهد ماند. جمیل آقایی اگر توضیح دارید بفرمایید، ما یه چند تا پیام دیگه هم داریم. البته اون هموطن عزیزی که اون اولین به اصطلاح حالا نامه یا یادداشت رو نوشته بود که گفته بودن نگید و ما هم نگفتیم، این رو همه هموطنان بدونن. به محض اینکه یک عزیزی ازشون، یک آشنایی، حالا هر کسی، دوستی دستگیر شد، این رو علنیش بکنن، این رو تو شبکه‌های اجتماعی جهانیش بکنن. یعنی این رژیم اگر یک چیزی علنی شد و جهانی شد، اینها لااقل رعایت بیشتری رو خواهند کرد. اینا هر کسی رو میگیرن و خانواده ها میگن به هیچ کس نگید، ما اینا رو به زودی آزاد میکنیم، ولی در عمل این کار رو نمیکنن. باید این رو گفت و چیز کرد. اما ببینید این اون چیزی که به اصطلاح دوست عزیزی که گفتن ترامپ بخواد کلاه بذاره و اینا، ببینید اینجا من بیشتر مسئله رو به این شکل میبینم که اونها میخوان این رژیم رو به اصطلاح خودشون مهار بکنن. اصلا مسئله این نیست که حالا کلاهگذاری عامیانه‌ای که ما میگیم، این میخوان مهارش بکنن. منتها خودشون هم میدونن این رژیم مهار شدنی نیست، ولی تا اونجایی که ممکنه میخوان این کار رو انجام بدن و قراردادی هم که باشون میبندن به طور قطع قرارداد تسلیم خواهد بود. این به هر حال اگر بسته شد و امضا شد، بالاخره یه جایی درس پیدا میکنه و بیرون میاد. البته معمولا امریکایی‌ها باید این رو علنیش بکنن و اون موقع مشخص خواهد شد که چگونه خواهد بود. تازه اینم برای 60 روزه است، یه چیز موقتیه، معلوم نیست واقعا جمهوری اسلامی برود پای این، به خصوص این که جنگ براش نعمت هست، به خصوص در شرایط فعلی. بله، دوست دیگری پیام داده از جناب الهایی، به هر حال سلام و عرض ادب. آیا به نظر شما این مذاکرات بازی بیش نیست یا به نتیجه خواهد رسید یا نه؟ مردم ایران همه سر کار گذاشته شدن. به نظر، البته خودش هم نظر داده، به نظر من این یک بازی سیاسی است که سرانجامی نخواهد داشت و آنچه که اتفاق خواهد افتاد دربدری و بیچارگی و فقری است که بر مردم ایران تحمیل شده است. آقای لاغایی شما توضیح دارید در این رابطه؟ منم همین نظر این دوست عزیز رو دارم. در سیاست معمولا همیشه به هر حال بخشش بازی هست دیگه، یعنی بعدها مشخص میشه که چجوری بوده. توی همین 1 ساله اخیرم این بود دیگه، در حال مذاکره بودن، ترامپ میگفت همه چیز عالی داره پیش میره و فرداش دست به حمله زدن. یعنی بله، الانم بعضی از این آقایون همینجوری، الانم اینا دارن میگن. امیر حسین ثابتی دیروز توی جمع هوادارانش میگفت که اینا همینجور مذاکره میکنن، میگن امروز امضا میکنیم، همون روزی هم که گفتن داریم امضا میکنیم همون روز حمله کردن. الانم ممکنه برای ما یه دام پهن کردن که ما از خونه هامون بزنیم بیرون و یک دفعه بیاند و به هر حال حمله بکنند و کاری که بایستی انجام بدن رو انجام بدن. دوست دیگری پیام داره، من اصلا متوجه پیام شما واقعا این چه حاکمیت و چه حکومتی هست که جرئت نمی‌کنن از زیرزمین‌ها و از سوراخ‌هاشون بیرون بیان و بشینن یه جلسه تشکیل بدن. شما نگاه کنید، میترسن بشینن یه جلسه تشکیل بدن، چون تا حالا هر وقت یه جلسه عمومی تشکیل دادن زدن کشتنشون. اینه. خب این که حاکمیت، خب همه این موضوعات هست. بعد خب چرا میخوام بجنگن؟ چرا ادعا میکنن؟ خب بگم آقا به هر حال یه قدرتی هست، آمریکا زور داره، آقا ما زورمون نمیرسه، قبول کنن.
اصلا حالا ببینید این مسئله قبول کردن خب برای اینکه اینا نمیخوان آخه جامعه ایران پیشرفت کنه. شما من حتما همه هموطنان شنیدن خاطرات یکی از این سران از قول هاشمی رفسنجانی گفته، میگه که با هاشمی رفسنجانی صحبت میکردم، میگفت آقای خامنه‌ای، یعنی همون آقای علی خامنه‌ای، با پیشرفت و توسعه در ایران مخالفه. میگه نباید این مملکت پیشرفت و توسعه پیدا بکنه. خب وقتی که رهبرش این گونه فکر میکنه و بقیهشون هم همینطور، شما ببینید چه کسانی این مملکت رو اداره میکردن. اینا کیا بودن؟ مثلا چه میدونم شمخانی، نمیدونم اون سلامی، نمیدونم محسن رضایی، برن ببینن اینا گذشتهشون چی بوده و کی بودن اینها که یه دفعه اومدن مسلط شدن. خب یه همچین تفکراتی، یه همچین بینشی معلوم جامعه رو به این روز میندازه. بله بسیار عالی. دوستی هم یه پیامی فرستادن، من واقعا هرچی میخونم این پیام رو متوجه نمیشم. حالا به هر حال چرا وقتی اسرائیل و آمریکا با حمله به کشور ایران هورا میکشن و حالا که تیم فوتبال آخوندی به جام جهانی رفته، مردم ایران از این تیم نفرت دارن؟ من نمیدونم، متوجه سوال شما نشدم دوست عزیز. و به هر حال من فکر میکنم الان تیم ملی فوتبال هم که به جام جهانی رفته، واقعا مردم دل و دماغی ندارن که جام جهانی رو نگاه بکنن، یعنی حالی ندارن. یعنی مردم ایران اینقدر گرفتار شدن، واقعا من فکر میکنم از این جام جهانی که داره برگزار میشه همه دنیا داره لذت میبره، اما مردم ایران از این که شبشون رو چگونه روز بکنند و روزشون رو چگونه شب بکنند دارن فکر میکنند و زندگی رو چگونه بگذرونن و چگونه خرج خانواده خودشون رو در بیارن دارن فکر میکنن. این به هر حال درد بزرگی است که ما امروز گرفتار شدیم. جناب لقایی در حد 3-4 دقیقه وقت داریم. به هر حال صحبت‌های پایانی شما و اون چیزی که مد نظر هست در رابطه با این برنامه و اون چی که به نظرتون بایستی گفته بشه برای بینندگان عزیز رو میشنویم. به نظر من ببینید، درسته که مسئله اون چی که امروز به عنوان قرارداد به اصطلاح ترک مخاصمه موقت یا اینکه آتش بس موقت ما بین امریکا و اسرائیل و ایران داره بسته میشه و این رو هموطنان عزیز با این آیا قرارداد بسته بشود یا نشود به اصطلاح از نظر روحیه خودشون رو با این نوع چیزها تنظیم نکنن. نیروی اصلی نیروی خود ملت هست در درون ایران. درسته که این رژیم وحشی و این رژیم جنایتکار در فاصله 2 شب هزاران هزار نفر رو در ایران قتل عام کرد. در گذشته هم این کارو میکرد، یعنی در سال 98، در سال 96، در سال 1400 به اصطلاح 1 نمیدونم یا 2 و قبل از اون 88 78 همینطور جلو بریم تو دهه 60 مرتب این رژیم دست به جنایت زده. خب اوجش در واقع میشه گفت در 18 و 19 دی ماه سال گذشته بود. ولی اصل مسئله و اصل قضیه کسی که باید این رژیم رو به زیر بکشه ملت ایران هست. من در قبلا هم گفتم حتما نیاز به کمک خارجی هست. ما از کمک خارجی به اصطلاح به نفع منافع ملی خودمون و به نفع ملت ایران تا حد امکان باید استفاده کرد بدون هیچ گونه تعهدی در آینده که متعهد بشن. اما چه این قراردادها یا نوع اینها به ثمر برسد یا نرسد، مردم باید هموطنان این رو بدانند نیروی اصلی خودشون هستن و خودشون هستن که این رژیم رو به زیر خواهند کشید و حتما این اتفاق خواهد افتاد.
یعنی اینی که هی میگن آقا تا نیروی زمینی وارد نشود با بمباران هوایی نمی شود رژیمی رو به زیر کشید، این رو درست میگن. یعنی تا نیروی زمینی وارد نشود نمی شود. و از اول هم بود، این نبوده که امریکایی ها و اسرائیلی ها توی این زمینه خام بوده باشن. البته خب الان مشخص شد که میخواستن از طریق حالا از طریق کردستان، البته نه تنها کردهای ایرانی بلکه از نیروهای دیگه کرد هم استفاده کنن. حالا به هر حال اون مسئله دیگری است، ولی اصل قضیه یعنی نیروی اصلی که پایش در زمین است و در ایران زمین است مردم ایران هستن و حتما این مردم در آینده خواهند توانست این رژیم رو به زیر بکشن. کمک خارجی هم بود فبها و بسیار عالی. بله، بسیار بسیار سپاسگزارم جناب لقایی بزرگوار. و در راستای فرمایشات شما این رو هم بنده اضافه بکنم که نه ترامپ نه دیگر قدرت خارجی هرگز منفعت کشور خودش رو، منافع ملی خودش رو بر منافع مردم ایران ترجیح نخواهد داد و مردم ایران هستن، همونطور که جناب لقایی گفت، سرنوشت خودشون رو بایستی در دست بگیرن و منتظر نمونن که ترامپ چه توییتی میزنه، چی میگه، چی نمیگه. و به هر حال سپاسگزارم از شما مردم عزیز. و بار دیگر من واقعا جا داره تسلیت بگم خدمت طایفه بزرگ کهرازی و ریگی به مناسبت درگذشت حاج امان الله کهرازی، یکی از بزرگان و معتمدین بلوچ، و طایفه کهرازی و اسماعیل ریگی، یکی از افراد سرشناسی که در منطقه بلوچستان زندگی می‌کردند، و برای خانواده این عزیزان صبر و بردباری و برای شادی روی اونها از خداوند متعال بهترین ها رو خواهان هستم. به امید روزهای خوش برای ملت ایران، به امید روزهای روشن، روزهایی که در اون فقر و بدبختی و کودک کار وجود نداشته باشه، و به امید روزهایی که اعدام رو نداشته باشیم، مجازات های سنگین رو برای برخی از افراد نداشته باشیم، بخصوص مجازات های سیاسی در جرایم سیاسی برچیده بشه و آزادی بر تمام چارچوب جغرافیای ایران از شمال تا جنوب، از غرب تا شرق جاری و ساری بشه و هیچ کسی بابت اعتقاد خودش، بابت بیان خودش مورد مجازات و بازخواست قرار نگیره. و با امید پیروزی حق بر باطل، خداحافظ.